خالده؟ بله آقا. یه لیوان آب بیار تو اتاقم. چشم الان میارم. راستی یه سوال. بله آقا. حنا کجا رفته؟ ایشون از صبح رفتن بیرون. آها، تفلکی حتما رفته مامانش رو ببره بیمارستان. آقا میخواستم یه چیزی بهتون بگم، اما نمیدونم شما باور میکنین یا نه. چی شده؟ راستش خالده درست بگو ببینم چی شده. راستش من خانمو دیدم که طلاها رو از کمد بیرون آورد. چه مزخرفی داری میگی؟ میدونستم که به حرف خدمتکار اعتماد نمی‌کنین، اما من همه چی رو با چشای خودم دیدم. اگه باور نمی‌کنین خودتون برین و کمدتون رو ببینین. چرا باید این کارو کنه؟ اینو من نمیدونم، ولی کارش یه جوری بوده انگار داره از خونش دوستی میکنه. خالده تو میدونی که داری چه تهمتی میزنی. اگه ثابت شد که دروغ گفتی میدونی که چه عواقبی برات داره. من میدونم آقا، ولی اگه نمیگفتم قلبم میگفت که داری به رئیست خیانت میکنی. واسه همین گفتم. باشه پس با من بیا. طلاها اینجا نیست. با چشای خودم دیدم که از کمد آوردشون بیرون. خب ممکنه اونا رو پوشیده باشه. همه طلاها رو اون همه طلا رو کی میپوشه؟ دارید چی میگید؟ تو کجا بودی؟ من هر جا که بودم. شما دوتا چرا اینجایی؟ تو با آقا چه حرفی داری؟ طلاها کجاست؟ حنا کدوم طلاها؟ طلاها که همشون تو کمده. حنا طلاها اینجا نیستن. چی؟ شما چرا اینجوری نگاه میکنید؟ مگه من دزدیدم؟ حنا خالد خانم با چشمای خودش دیده تو طلاها رو دزدیدی. استغفرالله. که اینطور اول پولا رو برداشتی، الانم طلاها رو دزدیدی. واسه اینکه کسی بهت شک نکنه به من تهمت میزنی؟ من هرگز دزدی نکردم. پس نکنه من کردم. اسین این عقلشو از دست داده. یعنی خودم طلاهای خودم رو میدزدم؟ شما دوتا دیوونه شدی؟ بیا بریم اتاق تو رو میگردیم. اسین بیا. حنا قبلش چمدون تو رو میگردیم. میفهمی داری چی میگی؟ چمدون منو چرا میگردی؟ حنا اول از همه باید چمدون تو رو بگردی. همینجا وایسید، الان بهتون نشون میدم. الان بازش میکنم. بیا برو بگرد. بفرمایید ببینید. یالا پیداش کن ببینم پیداش میکنی؟ بهتره همش رو بریزی بیرون. صبر کن. اینم از این. دیگه چی؟ بسه حنا. کجاست؟ کافیه. حالا میریم و اتاق اینو میگردیم. زود باش خودت بیا وسایلتو نشون بده. همشو بریز بیرون، وقت نداریم. زود صندوقتو باز کن. اون ساکتم باز کن. اون ورشم باز کن. بده من ببینم. اینجا نیست. این چمدون رو باز کن.
خالده این چیه؟ من نمیدونم آقا اینا چطور اومدن اینجا. باور کنین آقا. ولی ما میدونیم. اول پولا رو دزدیدی، بعدش هم تله ها رو. میخواستی کسی بهت شک نکنه واسه همین به من تهمت زدی؟ نه آقا، من قسم میخورم این تله ها رو من ندزدیدم. تو رو خدا باور کنین حتما یکی برام پاپوش دوخته. پاپوش؟ چون دختر یه آدم مهم هستن قراره براش پاپوش درست کنن؟ غیر از من رسین کی تو این خونه است؟ کی برات پاپوش درست کنه؟ آقا به هم اعتماد کنین. خالده از خونه من برو بیرون فوراً. من میرم آقا. من این تله ها رو ندزدیدم. من فقیرم درست ولی دزدی نمی کنم. میری یا بگم پلیس بیاد؟ آقا به هم اعتماد کنین. من نمیتونم دزدی کنم. فقط 5 دقیقه وقت داری. زود بارو بندیلتو جمع کن و از این خونه گم شو. از خونم برو بیرون.